توی آموزشام گفتن طراحی لوگو یه کار عمیقه. باید براش وقت گذاشت، فکر کرد، اتود زد و آزمون و خطا کرد. اما بعضی وقتا بعضی لوگوها به شرطی که مفهوم خودش رو برسونه و فرم خوبی داشته باشه، با یک ایده خیلی ساده و راحت میتونیم یک لوگو حرفه‌ای طراحی بکنیم. امروز میخوام دقیقاً همینو بهت بگم. بدون اتود دستی، بدون فونت پیچیده و عجیب و غریب و با یک تایپ ساده. میریم که طراحی لوگوی دو زبانه داشته باشیم، هم انگلیسی هم فارسی. میخوام از کلمه طبیعت استفاده بکنم که انگلیسیش میشه نیچر. هر دوتا رو میخوام توی نرم افزار ایلاستریتور بهتون آموزش بدم که خیلی ساده بدون اتود دستی توی نرم افزار اجرا بکنم. اول از لوگوی فارسی شروع میکنیم که طبیعت. با فونت فارسی و انگلیسی به اضافه برگ میخوام یک لوگو حرفه‌ای طراحی بکنیم. فونت فارسیمون دیجی مدسی بولد هست و فونت انگلیسی هم آریال، اما آریال بلک هست. شما میتونید از گزینه‌های دیگه هم استفاده کنید. من روی بلک کلیک میکنم که دوتا فونت رو توی کانال تلگرام میذارم. اینجا یه سری برگ رو گذاشتم که لایه باز هست، این رو هم باز توی کانال تلگرام میذارم و رنگ هایی که برای بک و خود لوگو انتخاب کردم. اول از لوگوی فارسی شروع میکنیم. ببینید الان من تی رو که بزنم روش کلیک کنم، ببینید میتونید فونتش رو اینجا تغییر هم بدید. خب اولین کاری که باید بکنیم که از حالت فونت باید خارج بشه. پس انتخاب میکنم، راست کلیک میکنیم و کرییت اوتلاین رو میزنیم و یه سری خطوط بین حروف فارسی هست که انگلیسی این خطوط رو نداره. پس برای اینکه این رو از بین ببریم و لایه‌اش رو یکی کنیم، تو قسمت پثفایندر گزینه یونایت رو کلیک میکنیم که کامل یک دست بشه و اون خطوط رو هم از بین ببره. خب راست کلیک میکنم و آن گروپ میکنم که کلا هر کدوم از اینها گروپ بندی باشه که به راحتی بتونم جابجاش بکنم. حالا میام از برگ ها استفاده میکنم. فعلا همین رنگ مشکی خوبه، حالا بعد رنگش رو تغییر میدیم. ببینید برای اینکه شما لوگو رو با آبجکت مچ بکنید، مثلا من میام از آخر ت شروع میکنم، از این برگه میخوام استفاده کنم، این رو یک مقدار سایزش رو بزرگتر میکنم، زوم و میچرخونمش. ببینید خیلی مهمه که شما اون برگ یا هر آبجکتی که دارید رو روی فونتتون درست بذارید و بشینه روی فونت. همچون الکی نه، یعنی یه جایی رو مثلا بیاین آبجکت بذارید. خب مثلا من اینو میام اینجا قرار میدم. بعضی از دوستان مثلا میان هر کدوم از اینا رو قرار میده و انتخاب میکنه و حالا میاد از قسمت پثفایندر یکی از این گزینه‌ها رو انتخاب میکنه که این اصولی نیست. بهتره که وقتی شما میاین جایگزین میکنین هر آبجکتی، حالا من این برگ رو میگم، و با فونت بهتره که انتخاب شده باشه و توسط ابزار شیپ بیلر یه سری جاها ادیت بشه. یعنی الان این قسمت رو من باید حذفش کنم که تا اون برگ بشینه روی لوگوی من. آلت رو نگه میدارم و اینجا رو حذف میکنم. یعنی الان این قسمت قشنگ نشست روی برگ و اگر من بیام برگم رو رنگ مشکی بزنم، ببینید این حالتی میشه. خب البته که یک مقدار دیگه من باید جابجاش بکنم، یک کوچولو اگر کوچیک‌ترش کنم بهتره و یک کوچولو بیارمش پایین. اینجا مثلا منحنیه، من اینو بیام رو قرار بدم، ارنج کجاست؟ اینجاست. منحنی خود برگه اگر بشینه داخل ت اینجا مثلا. و نکته مهم اینه که وقتی شما میخواین از شیپ بیلدر استفاده کنین که قبلا گفتم حتما باید خطوط روی هم قرار بگیره یا از یعنی رد بشه. مثلا این قسمت باید از اینجا خارج بشه، از حالا فونت زیرین بزنه بیرون. منظورم اینه چون یه اتفاق نیفته مثلا من این رو برم قبل قرارش بدم و بیام اینجا بزنم این رو، کل اون فونت حذف میشه. پس باید حالا اون آبجکتی که داریم از خط زیرین بزنه بیرون. الان همه رو که انتخاب کنم، ببینید من هم برگ رو انتخاب میکنم هم خود فونت رو و حالا میام توسط شیپ بیلدر آلت و پایین نگه می‌دارم، این تیکه رو حذفش میکنم که اگر بیام این رنگ مشکی رو بهش بدم، ببینید این شکلی میشه. و تا انتها میایم برگ ها رو جایگزین میکنیم. یه کنترل زد میزنم، یه کوچولو اینو دیگه میارمش پایینتر، از این پایینتر میخوام باشه. خب خوبه، همش رو انتخاب میکنم. حالا شیپ بیلدر آلت نگه می‌دارم و این قسمت مشکی بالا رو هم حذف میکنم چون برگه برام مهمه. این کوچولو هم که اینجا مونده زده بیرون، این رو هم حذفش میکنم. یعنی یه سری جاها باید فونت مشخص باشه که فونت، یه سری جا هم خود طرحه باید مشخص باشه. میام از بعدی شروع میکنم، از برای این قسمت پایین ت. خب بهتره که از این گزینه استفاده کنیم. آلت نگه میدارم، البته کپی بعد ازش میگرفتم چون برای قسمت نیچر هم میخوام. بذاریم یک کپی بگیرم اینجا بذارم. خب برای این قسمت
این رو میچرخونم سایزش رو یک مقدار بزرگتر و این رو ببینید الان من همه این برگ ها رو بر رو قرار بدم. این رو خارج از اون کادر میزنم، یعنی این قسمت بزنه یک کوچولو ازش بیرون، البته خیلی بیشتر از یک کوچولو شد اینطوری. خب حالا همه رو انتخاب میکنم، شیپ بیلدر آلت رو نگه میدارم، این تیکه ها رو حذف میکنم که باز بستگی داره. اگه شما میخواین شکل برگ رو این قسمت بالا داشته باشین، خب این قسمت میذارید باشه. اگر نه میخواین حرف ت مشخص باشه، این قسمت آلت رو نگه میدارید، این قسمت ها رو هم حذف میکنید که حالا قسمت که هم مشخص باشه. حالا من مشکیش کنم این حالتی میشه. اگه دوست داشته باشین برگه مشخص باشه، اون بالا رو حذفش نمی کردیم. همین رو هم میتونین حالت کج هم بذارید. من یه کنترل زد میزنم، مثلا این رو میام اینجا کجش میکنم، یه کوچولو این ورتر میارم. خب اون حالت کج رو میخوام به هم بده، اینو کامل یک مقدار دیگه بزرگتر اینجا کجش میکنم. فکر میکنم کج باشه قشنگتر باشه. همه رو انتخاب میکنم، این قسمت ها آلت رو نگه میدارم، این قسمت ها حذف میشه. باز قسمت بالایی رو هم حذف میکنم که حرف ت رو قسمت بالا داشته باشیم. الان خوبه. قسمت عینش میام از این یکی برگه استفاده میکنم، باز آلت رو نگه میدارم که البته بذارید من همه اینا رو قرار بدم که یه دفعه خب خوبه. خب سایزش رو بزرگتر، این رو هم میچرخونم، باز بستگی به سلیقه خودتون، میتونین همینجور این شکلی باشه این بالا قرارش بدیم. من حالا دوست دارم این رو بچرخونم، فکر میکنم قشنگتره که بیام حالا اینجا قرارش بدم که کامل داخل این بشینه، یک مقدار بزرگتر. ببینید میخوام این سمت برگ بین عین و ت باشه و این سمت هم یک کوچولو بزرگترش کنم، اینجا قرار بگیره. یک کوچولو دیگه این رو بزرگتر. خب خوبه. حالا همه رو با هم انتخاب، شیپ بیلدر، این تیکه رو آلت و پایین نگه می‌دارم حذف میکنم، این تیکه رو هم حذفش میکنم. میبینید این شکلی میشه. حالا بعد رنگاش رو یکی میکنم، میبینید الان با آیدراپر از رنگ مشکی میبینید این حالت برگ رو میده. و خب فکر میکنم یه کوچولو کوچیکترش کنم، البته خب خوبه، یه کوچولو کوچیکتر میارمش این ورتر. حالا همه رو انتخاب، شیپ بیلدر رو انتخاب میکنم، آلت و پایین نگه میدارم. ببینید الان این قسمت بالا حذف شد. چرا؟ چون این قسمت به خارج از کادر نشد، این خط نبود. اینجا خیلی مهمه که شما میخواین یه قسمتایی رو حذف کنید، حتما از اون طرح اصلی بزنه بیرون. دوباره انتخاب میکنم. اگر جایی رو متوجه نمیشین تو کامنت ها حتما بنویسید که کامل بهتون توضیح بدم. خب قسمت بعدی از این یکی برگه میخوام استفاده کنم. باز این رو میچرخونم، از دسته اینجا یک مقدار سایز بزرگتر گفته بودم باید بزنه بیرون، یک کوچولو دیگه کوچیکتر اینو اینجا قرار میدم. خب حالا همه رو انتخاب میکنم، شیپ بیلدر و این تیکه رو حذف میکنم. این تیکه هم حذف. میتونه هم این تیکه برگه باشه، میتونه همون لحظه رنگ مشکی رو بهش بدین، یه چک کنید ببینید نه این قسمت میبینید بد شد. پس من میام همه رو انتخاب میکنم رنگش باشه و این تیکه رو حذفش میکنم. حالا باز ادیت هم داره کلا کارمون. میتونین کوچیک‌تر بکنید برگتون رو، میتونین بزرگتر بکنید. یه برگ دیگه میخوایم، این برگ خوبه برای این قسمت بالا، یک مقدار سایزش بزرگتر. ت رو از اینجا میارم، قسمت‌های بالا رو کامل نمیخوام دیگه، خیلی بزرگ شد. خب خوبه. همه رو انتخاب، دوباره شیپ بیلدر قسمت بالا رو حذف می‌کنم. باز این تیکه رو هم حذف می‌کنیم. می‌بینید این شکلی. و هنوز میتونیم یک مقدار اینو بیاریم پایین‌تر، آلت، این قسمت هم هست ولی خب این کوچولوه، اینو میتونیم اینو حذفش کنیم، اینم حذفش کنیم، اینو بذاریم سر جاش. برای تم میتونید مثلا از این دوتا به عنوان نقطه استفاده کنیم، اینو بندازیم کنار، اینو به عنوان نقطه استفاده. ولی دیگه خیلی برگ تو برگ میشه، به نظرم نقطه ها همون نقطه های خودشون باشه خوبه. یا به جای مثلا این نقطه ب میتونید یه دونه برگم بذارید، ولی خب من
ترجیح میدم خود نقطه خودش باشه. خب الان همه رو با هم انتخاب میکنم. با آیدراپر از رنگ مشکی، ببینید الان چه شکلی شد. یعنی من بیام بک‌گراندم الان بهش بدم خیلی جالب تر میشه. میتونین هم به صورت جدا جدا داشته باشینش. اگر میخواین به صورت جدا داشته باشین همه رو انتخاب کنین و کنترل جی گروپش کنین که به هم ریخته نباشه و اگر میخواین لایه‌اش رو یکی کنید میتونید بیاید قسمت پثفایندر و یونایت رو بزنین که الان لایه کامل یکی شد که من میخوام لایه‌اش کامل یکی بشه. در ادامه این رنگ ها رو برای بک‌گراند و لوگو استفاده میکنم. همراه من باشید و ببینید که چقدر میتونه رنگ بک‌گراند و لوگو تاثیرگذار باشه. تا اینجا لوگوی فارسی رو انجام دادیم. عزیزان، برگ هایی که استفاده کردم توی لوگو خودم وکتورش رو انجام دادم. احتمالی که شما بخواید برین دانلود کنید از فریپی یا سایت های دیگه، احتمال اینکه پولی باشه و رایگان نباشه هست. پس من خودم این برگ ها رو وکتور کردم، توی کانال تلگرام قرار میدم. عزیزانی که میخواین استفاده بکنید میتونید از اونجا دانلود بکنید و اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین با انرژی هاتون بهم نشون بدید. حالا بریم سراغ نسخه انگلیسیش با همون رویکرد ساده و مینیمال. راست کلیک میکنم، باز این رو هم کریت اوتلاینش میکنیم، راست کلیک و میتونیم آن گروپش بکنیم، میتونیم هم نکنیمش. از این برگ میخوام استفاده کنم، کوچیکترش میکنم، این رو میچرخونم، این رو میتونم این بالا قرار بدم، هر دوتاش انتخاب و این قسمت رو حذف میکنم. این شکلیشو کوچیکترم باشه میتونه باشه، بزرگترم، حتی بزرگتر که لبه برگ بیاد اینجا هم بچسبه مشکلی نیست. خب میریم برای A. البته قسمت بالا رو هم میتونیم حالا از همین استفاده کنیم، سایزش رو کوچیک‌تر کنیم، میتونیم از کلا قسمت بالا رو نذاریم، ولی خب میتونیم هم باشه، فکر میکنم قشنگتر هم باشه. خب خوبه. برای قسمت A از این یکی بریه استفاده میکنم، این رو میخوام بچرخونمش، این رو این شکلی یک حالت هلال تور میخوام از توی A درش بیارم. میتونیم از اینجا بذاریمش، کلش رو انتخاب کنم، این قسمت ها رو کلن حذف کنم. میتونه قسمت این بالایی برگ میتونه حذف بشه همراه با A، یعنی اینجوری این قسمت. البته جفتش رو انتخاب نکردم، آلت نگه دارم. میتونیم این قسمت رو حذف کنیم، میتونیم حذفش نکنیم، که حذفش نکنیم بهتره. برای بعدی هم میام دوباره از این برگه استفاده میکنم، البته اینجا داریمش، بذارید از این یکی استفاده کنم، این رو میچرخونم، سایز کوچیک. برای انگلیسی خیلی راحت تره و خیلی هم قشنگ تره. کلا لوگوی انگلیسی هم راحت تره هم قشنگ تره. خب اینجا رو حذف، یعنی مشکی اینجا رو حذف کردم، قسمت رو هم حذف کردیم. اینجا خوبه. میتونید قسمت پایین هم یه دونه برگ بذارید، مثلا از این، البته این دو تایی بود. اگر بخواید از دو طرف، یعنی از حالا قسمت بالا و پایین یک حروف استفاده کنین، بهتره که یه طرفش کوچیک‌تر باشه. اینطوری خیلی بهتره. اینو میچرخونم. خیلی مهمه که بچه‌ها چطوری برگه هاتون رو بذارین که اون حرف اصلیتون حذف نشه. خب همه رو انتخاب، این قسمت حذف، این قسمت کوچولو پایینش رو هم میتونید حذف کنید که خودش یه حالت هلال طوری میده، قشنگ میشه. خیلی مهمه که لوگوی دو زبانه، هم فارسی هم انگلیسی، از همه نظر شبیه هم باشن، هم از لحاظ رنگی، هم از لحاظ اون سبک کاری. مثلا اگه مینیمال کار میکنین جفتش باید مینیمال باشه، اگه فانتزی کار میکنین جفتش باید فانتزی باشه. از نظر رنگ و طرح باید حتما نزدیک به هم باشن. برای قسمت یو رو میخوام مثل این قسمت ت بذارم، پس برای همین من میام از برگی توی ت استفاده کردم، میام برای این یکی هم استفاده میکنم، توی یو استفاده میکنم، دوتا عین همه. این رو هم میام میچرخونم، میام اینجا قرارش میدم، سایز رو یک مقدار کوچیک‌تر، اینو میبرم بالاتر، مثل ت. اگه یادتون باشه ت رو هم همینجوری انجام دادیم. این قسمت هست، این قسمت هم هست. قسمت بالایی رو هم میتونیم حذف کنیم که یو کامل اینجا مشخص باشه. میتونیم برگه هم بزنه بیرون، ولی خب نمیخوام باشه. خب قسمت بالایی یو هم میتونیم از یه برگ استفاده کنیم. فکر میکنم اینم برای این قسمت اینجا
قشنگ باشه. خب اینجا رو الان ببینید بچه ها، من اینو اشتباه گذاشتم. ببینید من اینجا حذف کنم یو کلا پاک میشه. پس برگر رو میام میچرخونم. الان درست شد. ببین قبلش این شکلی بود، یعنی اینجا باز بود، کل اینا رو از بین میبره. ولی وقتی این قسمت رو ببندیم، یعنی قسمت پایین رو ما نمیخوایم حذفش کنیم، پس میایم اینجا رو فقط حذف میکنیم. برگ بالا این شکلی بشه. برای قسمت آر هم از این یکی برگه میخوام استفاده کنم. باز اینو میچرخونیم. زیادی چرخوندم. میخوام کلا ر رو برگ بذارم. باز الان من بیام این رو انتخاب کنم، ببینید آره هست میشه. خیلی مهمه برگ رو چه شکلی بذاریم. پس من میام برگ رو اینجا میذارم، یه کوچولو کوچیک‌تر. خب حالا همه رو انتخاب. اینجا هست، اینجا هم هست. الان من بیام اینو رنگ مشکی بزنم. اگر ببینم این قسمت بد میشه که بد شد، دوباره باید ادیتش کنم، بیارمش پایین تر. میتونیم بزرگترش هم بکنیم. خب حالا همه رو انتخاب. این قسمت پاک و این قسمت کوچولی مشکی هم پاکش کردم. خب ببینید ما اومدیم یو و ت رو برگاش رو هم گذاشتیم. حالا قسمت ای رو هم ته ت رو میخوام، یعنی از این یکی برگه استفاده کنم برای قسمت ای. اینجا اینو میتونیم بیاریمش داخل، بچرخونیم اینجوری. حالا همه رو با هم انتخاب. دوباره از این ابزار این قسمت این تیکه رو هم میتونیم پاک کنیم. میتونیم من باشه ولی پاک کنیم مثل این باشه بهتره. از این برگ استفاده میکنم برای این قسمت پایین ای. میچرخونیم اینجا. باز اینجا چون این قسمت نزده بود بیرون، الان درست میشه. من اینقدر دارم یه سری جاها رو از قصد میذارم که شما ببینید چی میشه که حروف کلا پاک میشه. خیلی اینجا رو باید دقت کنید. اگر متوجه نمیشید برگردید دوباره ببینید چی باعث شد که مثلا قسمت حروف کلا از بین رفت، از کجا ما نزده بودیم بیرون اون برگر رو. خب حالا همه رو با هم انتخاب میکنم. باید از رنگ مشکی همه عین هم باشه. ببینید باحال شد. حالا دوباره همه رو انتخاب میکنم. اگه لایه باز میخوایم که گروپش کنین، اگر نه که البته بازم گروپش میکنم. باز تو قسمت پد فایندر یونایت رو میزنم که لایه یکی بشه. الان میام توی لایر، میبینید که ما یه دونه این رو داریم و اینا رو هم بذاریم من گروپ کنم. الان دیگه انجام شد. این دومی رو هم داریم. حالا میریم برای بک‌گراندش. میام یه دونه رنگ بک‌گراند این رنگ میذارم و ارنج و تو بک طبیعت رو انتخاب میکنم و از این رنگ میگیریم. کلا این طبیعت روی این رنگ بک‌گراند خیلی جذاب میشه. هرچند شما از رنگ سبز هم، البته من 2 تا سبز هم آوردم برای این یکی پایینیه میذارم که چون حالا طبیعته، میتونید از رنگ سبز هم برای لوگو استفاده کنین که میتونید از حالا رنگ اون بالایی هم خونساس استفاده کنین و رنگ سفید هم روی سبز خیلی خوب میشه و این رنگ روشن هم روی سبز خوب میشه. ولی خب سفید رو به یک سبزی که روشن باشه یه کوچولو بیاد رو به سفیدی، نه همین، آره رو به سفیدی اینجوری میتونه باشه. این رو یک حالت کوچیک میذارن زیر این طبیعت بالا، یا مثلا نیچر انگلیسی رو بزرگ میکنم، طبیعت رو کوچیک، یعنی فارسی رو کوچیک. ولی خب ما معمولا موقعی که برای یک فونت فارسی میخوایم کار کنیم یه انگلیسی زیرش میاریم و خط هم میتونیم بذاریم که من زیاد توی کارم از لاین استفاده میکنم و میتونیم این رو هم با قیچی این قسمت رو هم ببریم.
یا مثلا نوشته انگلیسی رو بکنیم یک سبز کمرنگ.